شما باید به یک کشور اروپایی دیگر بروید. شما اجازه ندارید در هلند بمانید. یک کشور اروپایی دیگر مسئول است برای بررسی درخواست پناهندگی شما. سازمان IND به شما گفته است که آن کشور کدام است. چرا یک کشور اروپایی دیگر باید درخواست پناهندگی شما را بررسی کند؟ مثلا چون شما در آنجا خانواده دارید یا برای آن کشور ویزا دارید قبلا در آنجا درخواست پناهندگی دادهاید یا چون از طریق آن کشور وارد اروپا شدهاید. دیتنوی سازمان بازگشت و خروج شما را هماهنگ میکند. شخص تماس شما در دیتنوی یعنی مدیر پرونده با شما درباره کارهای لازم صحبت میکند. شما موظف هستید در انتقال خود همکاری کنید. به همین دلیل مهم است که در قرار ملاقات با دیتنوی حاضر شوید. سوالی دارید؟ در این صورت با مدیر پرونده خود تماس بگیرید یا ایمیل بزنید. شماره تلفن و آدرس ایمیل در نامه دعوت ذکر شده است.